بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. تکان مؤمن که کفونا مسلمو سلامت سنسینی خدمتیانو دی ایام کننا مناسبت لعرض تسلیت زرت و خدای رحمزاد پزنگتنگام حضرت فاطمه زهرا فیق पे حقیقی पे روان کن و محبین کو نشیتیانو قرار تاشق انشاءالله دی حضرت فاطمه زهرا فیق पे خطبه کنی ترجمه په انت خدمت لعرضه بینت پین نتن دی کلمه جعل الاخلاص تعویلها کلمه توحید کلمه این دی معنا په قرار تا مسونست عمل اخلاص دک چس بزرنه و ظن من القلوب موصولها خدا چیک فرین درس چس بده نه خدا چیک فرین درس چس بگتا اصول دین درس چنجو اصول دینانو انسان خوران یقین علم چار باشین یعنی چیک تقلید چوک چمنده چیک چیز خدا چیک فر چیک چیک یادزر بنیاره سان چیک چیک یادزر شوق چمن بلکی رئیس فکر وار گوشین رئیس فکر مانیم بنا خدا چیک فر به تو من دوک پیان چمنده خدا چوخسمت مت بدوک پیان چمن چیا خدا کا تو چوخ شکاتیو ندو خدا من چچمن چوخس کاتیو نا ما به الاشتراک اون چنجیا چوخس یون ما چیک ما به الاشتراک اون چن مثلا خدا ل جسم کاتیو نده جسم ما به الاشتراک ما به الاشتراک در من جسمی خصوصیات گام دو پر گوشین جسم مکان دو پر گوشین جسم محدودین خلاصه او کی پیس داشتین خلاصه لیزا ده خدا سنت چوخس دو پیان چمن ها مثلا حتی خدا مثلا یعنی خدا ممکنه سنت چوخس دو پیان چمن حتی خاتم النبیین تمام مخلوقات اولین و آخرین گام واسه خدای سمازات المخلوق اولین بالاخره مخلوق انده بالاخره چیجو مخلوق زربنا دنبا زرین پیغمبر خاتمی فقو کنان ممکن انده خدای رو لدنبا لیزا خدا دنبا چند من چاین چمن جیا من مانیم بنا خدای سمازات منزهین پاک و منزهین تمام مخلوقات گامیشی تیانونا لیزا خدا محدود من خدا دنبا مت چان نچامت مت تا دیو خدا دیو این در عقل لشود پر گوشین یا دغه دی خدا په چین در ندیو ین چمن تعریب با وقتی خدا سخمت اشی پشانه بودا من دی خود ذهن پلا خدا ل تعریب با خدا ل دیفینیشن با ین چن نه ین چمن یعنی خدا دیفینیشن مت نی خدا پلا دیفینیشن مت خدا دیفینیشن با ین چمن زر ندیو خدا یلا چوته اینه خلاصه خدا تصور با ین چمن خدا ذهن درک به موجود چی من خلاصه مافوق ذهن خلاصه قابل تصور من نگاه تو خدا شین در بانه بنا خدا قابل تعریف من خدا قابل دیفینیشن من زر باگران دیگه کتل ابن عقل دی خدا یاران شین خلاصه لیزا دی مثلا خطبه فراز پنو حضرت فاطمه زهرا فقوس کسال مول دی خدا پو کی سخمت نه چیکفر اشی پاینان دی خدا په حقیقت دی توحید معنا پو عمل اخلاص پو پاینان دی خدا پو خدای سمازات پو انسان عقل لا چچا بسه عقل لا تضمین بسه تنگست درین ظن من القلوب موصولها دی توحید پو ده خدا چکفر انچس پو خدای سمازات پو انسان فطرت یان تضمین بسه تنگست انسان تمام انسان گامی ها انسان بکنن سین نین چی کرنگا مذهب و ملت چی این خلاصه تمام مذهب و ملت این موپیدی انسان کن گنگمی فدرت و سنین کنیانو دی خدا چی کفر این درشت با چوچه بس تنسین تضمین بس تنسین درین ظن من القلوب موصولها دی کلمه توحید بکر لبا پالا انسان بگرن سین نین ها ملت و مذهب چی این تمام گنگمیانو کپاسیتی و پتانسیل یاد دی خدا پو چوت بیاد پی لیزا انسان فکر و نه خدا چیک فرین زرچین دو فرنا گا ادیان چیز ده گا ادیان چیک قبول یاد نه کویز درش چوس بیاد پی خدا کن خدا این درچمن ده خدا چوخسمت اشی پا این درچین خوران گا چوک چی این حدود فطرت به حسابی کن خلاصه عقل سوم جوها انسان نتوخ یا مخلوقات نتوخ پیچیش که خدا این درمان زرچه من خلاصه لیزا من معنیم بونا دیر الله اشاره بسنده کل مولود یولد على فطرة الاسلام و انما
ابواه یحودانه و ینصرانه و یمجسانه. پیغمبر خاتمی فی فرستام کسالت خلاصه گا دی عالم تانو کشیگ امیگ اسکیت نه خلاصه لیزاده کورا سو اسکین اسکیت یرز من مذهب و ملت گاتسوک مذهب و ملت این مثلا اتیگ نه امیگ نه این دی فو خوران خاص محیط چن کتو فروریستان تو خوران سا کتو دیاتو چانا خوا یم محیط بو کتو کمک کتو ما چانا رک اتنا اما سان گالار بس چونا کو خدای رول چاچین نگار چمن ولی چی شد دربانه بون گا انسان چی فطرت بو خدا پرستی که خدا اسکی چوک چین دربانا حضرت فاطمه زهرا ای پسون اودی رول چی بسین جو اشاره بسین کس نین کنیانو دی کلمه توحید بو تضمین بس خدا شیجو تنست خلاصه نی چی شد دربانه بون ماحول از انما یحودانه ابواه یحودانه و ینصرانه و یمجسانه محیط پست اتنا اماس یا کو یهودی یا نصرانی یا مجوسی یا یم اباقی اسلام من مرپی ادیان کنی رولو کو چا چوگت دو چایت به سبب محیط چچین محیط چانو کوی فکر پو تفکر باید پی تعقل باید پی محیط چین مالدن منا و دو دنیا تی فکری اندوکس خوری خدا پی خوری دن چکن خالق پیر گیب نچاید پی دو سال زنزون باید پی خواه چیش جو پرده یونس حجاب یونس چی چا جمینه داره نخودان زمان پو البته زمان داره چمین تا طبیعت انسانی لوکس جاینده متا طبیعت انسان داره این نسانده گاف شیگ اتامیگ این شیگ نه اتامیگ فروالویس کن دینی رولا فکر دینی پو ایجاد باید پی سنبا کنن مده لی سنبا پو دوک بروشن خلاصه لیزا فروالویس کنی سنبا گرد تس چندوک سنبا یخموش باید پی خدا پرستی خدا شیست باید پی ده محیط پیانوک فرونیز حرکت بیندوگ من دوک زره من یرن اتامان چینجو زمدارین باید شون لا خدای رولا خدا شیست باید پی ده لمپ رولا حرکت باید پی ده محیط کنی آنو فروالویس کن پروریش چار باشین اگر نامیسان خدا شیست باید پی ده محیط کن که تو مید نرک خدا جد باید پی محیط چیانو فروالویس کن یاد ندیونی کس نهاج اکبر باشه شون لا چور تنگ باشه خلاصه دیونگان یری وظیفه خلاصه و انار فی التفکری معقولها خدا استحمزات پس روشن بست فی التفکر معقولها فکر انسان یانوک تفکر انسان یانوک عقل انسان یانوک دی کلمه توحید پل تعقل بنا چوک باید پی اوت چک خدا شازده بس تعقل کتو بنا تعقل باید پی اوت پی خدا انسان ننگوس من چی بسیود شازده بسیود خلاصه لیزا کسال ملچین خلاصه عقل نظری یاد درچین دی عقل قسم نیز یاد عقل نظری عقل بدیهی سوم جوها دی عقل پو خلاصه دی تفکر باید پیدی دنده تمام انسان گامیانو یاد خلاصه مدن جاور لازمی اون چین درچین لیزا گتسوک مذهب چی این خلاصه دو فرد نده فرعونی واریانو یاد ده حضرت موسی علی نبینا و علیه السلام فی قول معجزه رو گوید پندریاد معجزه رو لیزا ده انسانی بدبختی چانه بنا سوم جو دی معجزه گو تون ده گو تون معنی بنا قرآن زرت وجحدوا ها واستيقنتهم انفسهم فرعون پیروان کل حضرت موسی خدای طرف نه پیغمبر انتظار با یقین سوم جو یقین سنا وجحدوا کنش چی بجو انکار بس دیو چه انکار بازر بنا یقین پوچی اسم خوی فطرت نه خوی عقل نه تفکر نه تعقل پو دو کی فطرت پو کی یاد ده دی فطرت پو خدای سمازات پو نورانی بس تنست دی فطرت پاک په کا حضرت موسی صحیح انسوک ناتنگ باطل انتظار بار تخفا چین یقین چین چگام اگر نام سن حضرت موسی لک تو قبول بنا کنتی دنیا تی منافع نه چیت پنجو صافیه کن لق نبوده چهچایت پانیم بونو کنید انکار بسه زیری بار مسوم لیزا کسال ملچنجو ایمان نه علم یانو ده ایمان نه علم چیک من درچین سوم سونجو گا سوچی که علم یاد نکنیم ایمان دوک چین درچمن خلاصه بلکی گا سوچی یانو سوم سونجو ایمان یاد نه علم یاد ولی گا سوچی علم یاد نه ایمان دوک با لازم من درچین سوم سونجو چی دربانه مونه ده ایمان تسلیم ازرچین ایمان چی جو تسلیم ازرچین یعنی تسلیم دربانه او ده علم پو مقام عمل یانو چی جو خارج لتحقق بالا ایمان درچین چی درچین علم پو مقام عمل یان تبدیل باید پل چی درچین ایمان درچین ده لذا ایمان یانو عمل روشین فقط علم شناخت صادرچین
شناخت پویات ولی اود شناخت پو عملی که تبدیل با کتومایان نرگ مؤمن لمنیان چمین یا دیو لیگی کخص پوینت نه دی عقل پونا دیو لذرچین چیو عقل عملی درچین خلاصه العقل ما عبد به الرحمن واكتسب به الجنان زرد روایت یعنی خلاصه دی عقل پو دیو عنایت الهی دیو لیگی مشکل این لقطه هم خلاصه لذا دی مینگان ارس کوشش بار باشین انشاءالله حضرت فاطمه زهرا فقی مجالس کو نشیتیانونا دی مجالس کو نشیتیانونا دی عقل پو خلاصه کہ دی عقل پہ ذریعے کا جنت کا سبتان دے جنت پو کا سب نم باینچین معصومین فرامین کن یعنی شیسنا مقام عملی کا تبدیل واوی پی توفیق کا تشہنرک دول زرسین ایمان دول تسلیم زرسین جیا لذا فرعونیان کن لا علم یطفین ولدی علم پو مقام عملی کا تبدیل و مایان دیو مشکل چیشین دیو نفس اماره یاد هوای نفس یاد دنیا یاد خلاصه خلبه یون دنیا تی خوی اسپرا کا دنیا ندین سق منگاز دیو زرنا پس نران چی سونجو مشکل هنده فرعون از خونه دیرین سق منگا خدا این زرنا دیرین التقنا خدا من تو غلط بس این درن دنیا تک خلبه سامسینوس دیوز اودو تسلیم با مایان ده لیزا دیو لذرین دنیا حب الدنیا رأس کل خطیه دیو بہت مشکل چیز چیگن خدا یا پروردگارا دی ایام کنی حق نرسه نزگرد نچنگ انگمالا بینا نلتخن کن لا اموسرنگو کا فونو انگمالا ده چی یری ذات پر سنگ مکسل نه ایمی سنگ مکسل حضرت فاطمه زهرا فیق پر سنگ مکسل کن یعنی مقام عمل یعنی لباس عمل سکن موید پینگا چنگ نصیب توفیق شزده بوز یا الله و صلی الله علی محمد و آله